خیلی باحال. ببخشید واقعا من ندیدمتون. شما اسمت چیه؟ من اومده بودم بالا دوربینمو بردارم. من اینو ازتون نپرسیدم. الان نامزدی دیگه شروع میشه. باید برم. اسمتون رو بگین، بعد هر جا خواستین برین. باشه؟ بله. من برادر سنمم. شما چی؟ اسم من زویاست. اسم قشنگیه. ممنون. کجا مونده بودی؟ رفتی بالا دوربین رو بیاری یا بسازیش؟ گیر کرده بودم اون بالا از دست یکی. داداش سنم خیلی بی‌ادبه. الان دیدمش. داداش سنم؟ چه بیادبی کردی؟ دوربینتو نمیداد؟ نه، سر راهم وایستاده بود. عین دیوار کنارم نمیرفت. وا جدی؟ حالا کجا هست؟ نمیبینمش. خودت برو ببین. میخوام عکس بگیرم. کجا ول بودی؟ شما که میدونی من هر جا باشم مست و پاتیلم. نمیشد حداقل امروز رو مست نمی کردی؟ شما که میدونی مست که میکنم حواسم یا سر جاش. فکر کنم دیشب خیلی خوردی. دهنت بو میده. برو سری مسواک بزن. پایین مهمون نشسته. برو. زود برو. دارم میرم برو، بعدش دیگه. بیا. باشه. خیلی خوب، اینجا رو ببینیم. ماشاءالله خیلی خوشگل شدیم. ماشاءالله ماشاءالله. حلقه ها رو بدین. بله اجازه هست. بفرمایید بفرمایید بشینید. خواهش. مامان اینجا رو ببین. یه عکسم از شما. ممنون دختر. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. بیا دختر. بسم الله الرحمن الرحیم. مبارک باشه. مبارک باشه. بیا پسرم. مبارک باشه. مبارک باشه. مبارکه. مبارک باشه. مبارک باشه. مبارک باشه دخترم. داداش مبارک باشه. داداش یه عکس هم از با بگیرین دیگه. چرا وایسادین؟ با شما هم یه عکس هم از من با اینا بگیرین. مبارکه مبارکه. سنان این دختره رو ببین. من دنبال همچین دختریم براش. چرا این؟ برای اینکه یه کار دیگه دارم. میتونم از این دختره استفاده کنم. آره، آخه چرا این؟ برای اینکه این دختره مثل تو نیست. اگه عدنان باهاش ازدواج کنه پولی گیریمون میاد که نصفش برای تو، نصفش هم برای من. اینم که جواب رد نمیده. خدا تو هر دو دنیا بهت خیر بده. دعام پشت سرته. امروز خیلی برات خوشحالم. مامان اینا همش اثر دعاهای شماست.
امروز شما بابا منو به بزرگترین آرزوی زندگیم رسوندی. تو زن داداش امروز خیلی خوشگل شده بودیم. ممنون. راستی زویا، اونجا چه عکسایی میگرفتی؟ مگه نمیدونی گناه داره؟ مامان شما که نگفتین عکاس بیاد. منم تو نامزدی داداشم عکس میگرفتم، پس کی میگرفت؟ از چی؟ خوبه تو اون خونه که خیلی دوست داشتن همش عکس میگرفتن چند بار. آره. چرا زویای بیچاره رو بی خود دعوا میکنی؟ زویا ممنونم، خیلی کار خوبی کردی که عکس گرفتی. یه همچین لحظه‌های مهمی باید ثبت بشن دیگه. همه چی رو بذار کنار. به هم بگو من امروز چطور بودم؟ تو خیلی خوشگل شده بودی. از زن داداشم بیشتر؟ خب دیگه کافیه، روتو زیاد نکن. به اون زیبایی که نبودی. معلومه اون به چشمت میاد. خوبه حالا ببینم اونجا یه پسره بود خیلی عجیب بود. کی؟ نکنه عدنانو دارین میگین ها؟ اون داداش سنمه. نمیدونم، من که حس کردم مست کرده. شما هم که مامان چه حرفایی میزنید؟ بیچاره اینقدر به نظر نرمال. من که اصلا نرمال نبود، مخصوصا خیلی هم بیادب بود. یعنی چی؟ بهت بیادبی کرد؟ نه مامان، نه فقط اینطوری احساس کردم. برای چی الکی به بیچاره تهمت میزنین؟ پسر خیلی خوب و معقولی بود، همونطوری که ماشاءالله معین ما هم هست. خیلی خوب، پاشو برو لباستو عوض کن دیگه، بعد بخوابی. ممنونم. پس یعنی میخوای دنبال کار بگردی؟ آره، امروز یه مصاحبه دارم که تو هم با هم میای. من چرا؟ چی بهم میرسه؟ کار من که رفت. برای چی اینقدر ناراحتی؟ ببین، تا وقتی یه کار خوب پیدا نکنی من بهت پول میدم، خوبه؟ یعنی اول یه لگد زدی از کار پرتم کردی بیرون، بعدم میخوای پول بدی سرم منت باشه. داداش نمیخواد اینقدر سخت بگیری تو هم. لازم هم نیست اینقدر حرف بزنی. دوست که سر دوستش منتی نمیذاره. خودت هم میدونی فسی، من تو این دنیا به جز تو هیچ کسو ندارم. جونیت، تو واقعا فکر میکنی که این تصمیم درسته؟ من اینطور فکر نمیکنم. نمیدونم، ولی امتحانش که ضرری نداره نه؟ یعنی میخوای نابود شدن رو هم امتحان کنی مگه نه؟ نابود نه، آباد. میخوام با زویا ازدواج کنم و زندگیمو آباد کنم. حس میکنم اگه خواننده خوبی مثل تو خوندن رو ول کنه قطعا زندگیش نابود شده. من نمیدونم که چه میلی داری که اینقدر یادم احمق باشی جنید. ببین، آخرین باره که بهت اخطار میدم، بعدم پشیمون میشی. شنیدی؟ من بلال در حضور خداوند متعال این قول رو همینطور که الان دست سارا رو گرفتم برای همیشه دستش رو محکم میگیرم. اصلا میدونی که زن و بچه دارن تو چه شرایطی زندگی میکنن؟ اگه تو نمیخوای منو طلاق بدی، خودم پرونده طلاقو باز. 2 علنگوی طلامو دزدیدن. لطفاً استخاره کنید ببینید کی برشون داشته. علنگواتو کجا دزدیدن؟ از توی کمدم. انقدر دنبالشون گشتم دارم دیوونه میشم، ولی پیداشون نمی کنم. فکر کنم یکی از فامیلا یا دوستان برش داشتن. علنگوتو کسی بر نداشته. بیبی آقا احمد صداتون میکنه. بهشون بگو الان نمیتونم بیام، خانوما الان پیشمه. چشم حتما. آها، چی داشتی میگفتی؟ داشتم درباره علنگو میگفتم.
علنگوت سمت راست کمدت افتاده، همونجا که گاف صندوقه. بیبی خدا خیرت بده. ازت ممنونم. چی داشتی میگفتی؟ عدنان، تو هم یه دختر رو برای ازدواج انتخاب کن. یه دختر؟ آخه چرا یکی مامان؟ با یکی ازدواج میکنن دیگه. آخه چرا یکی؟ چون که یه بار ازدواج میکنن و با یه دختر. ولی این ظلم در حق دخترای دیگه است. هیچ کس حاضر نیست باهات عروسی کنه. اینقدر عکسای دخترای خوشگل مشکل رو بهت نشون دادم. مامان، دخترها همشون خوشگلن. جدی باش، دارم در مورد ازدواج باهات حرف میزنم. مامان جدی هم بهت گفتم هر دختری رو بپسندی حاضرم باهاش ازدواج کنم. باید ازدواج کرد. حالا با هر کی. تو بخوای حاضرم با 100 تا دختر ازدواج کنم. موضوع این نیست. چند بار بهت بگم که ازدواج یه مسئولیته. اگه به میل خودت باشه زندگیت هم قشنگ میشه. مامان، دختر مورد علاقه من نمیتونه یکی باشه. چون یکی موهاشو دوست دارم، یکی چشماشو، یکی صداشو خوشم میاد. اما باید وفادار باشی. چرا جدی نیستی؟ اوه، چه حرفا؟ فهمیدم از من بیشتر حالیته. خیلی خوبه. حالا چرا فکر میکنی جدی نیستم و شوخی میکنم؟ برای اینکه جدی نمیگیری. مامان لطفاً انقدر به علایق من گیر نده. شب دیر اومدنا، با دختر و دوست شدنا، اینا رو بعد ازدواج کنار میذاری؟ اگه اینقدر به فکر عروستی پس چرا میخوای ازدواج کنم؟ با این وضعیت بذار از زندگیم لذت ببرم، چون برای یه نفر اصلا هیچ چی نمیخوام. من میرم فعلا. چه فکری میکنی؟ دختری هست که بتونه باهاش کنار بیاد؟ سخته. سخت که هست، ولی یکی پیدا میشه که جمعش کنه. یکی رو در نظر دارم. کی؟ خواهر معین زویا. یادتونه؟ خیلی بانمکه. آره، فکر کنم تو نامزدی دیده بودمش. به نظرتون چطوره؟ خیلی خوشگل بود. زرنگ هم هست. معین میگفت خاله این روزا براش دنبال یه خواستگار میگرده. ولی اونا قبول میکنن که با عدنان ازدواج کنه؟ اینش دیگه با من. خودم راضیشون میکنم. اگه دختره واقعا به دردمون بخوره نباید مارموز باشه. خب میدونی زویا از اون دخترا نیست که بخواید همش مراقبش باشی. هر کاری کنه خیالتون راحته. راست میگی، ولی خاطره حتما خیلی آرزوها براش داره. شریف بودن پسر حتما اولین شرطشه. دارم میگم که راضی کردنشون با من. شما عدنان رو راضی کن، بقیه‌شو بسپار به من. جدا سعی تو بکن. ببخشید. آقا شما؟ آقا من خیلی طرفدارتونم. آقا من همه آلبوماتون رو دارم. آقا لطفا یه امضا میدین؟ بفرمایین. خیلی ممنون آقا. آقا شما برای چی اومدین اینجا؟ راستش به خاطر یه مصاحبه اومدم اینجا. آقا مصاحبه ها تموم شدن. اومدین سفارش ایشونو کنین؟ آقا قبل از اینکه سفارش کسی رو کنین حواستون باشه حق یکی دیگه ضایع نشه. آخه همه شما رو میشناسن آقا. بله، ولی یعنی چی که مصاحبه ها تموم شدن؟ متوجه نمیشم. آقا 20 دقیقه دیر کردین. 11:30 همه مصاحبه ها تموم شدن. این 20 دقیقه برای جنید خیلی ارزشمنده خانم. خب بریم، مصاحبه ها تموم شده. رئیستون کیه؟ امکانش هست ببینم ایشون؟ حتما آقا، الان بهشون میگم. آقا ببخشید، جنید خواننده بزرگ و معروف میخوان شما رو ببینن. بله آقا. باشه آقا،
باشه. ببخشید لطفاً از این طرف برید. عالی، ممنونم. میتونم بیام داخل؟ آقای جنید شما اینجا چی کار میکنین؟ بفرمایین بشینین. ممنون. تشریف داشته باشین. شما اینجا بشینین لطفا. آقای جنید، من اصلا باورم نمیشه که شما اینجا تو دفتر ما. بفرمایین چی میل دارین؟ جناب یه لحظه گوش کنید ببینید چی میگم. من بله من یه لحظه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. جلسه الانمو کنسل کنین. امروز خدمت یه انسان خیلی بزرگ هستیم. بله آقای جنید، بفرمایین امرتون چیه؟ جناب راستش برای یه مسابقه کاری مزاحمتون شدم. شرمنده، مصاحبه ها دیگه تمام شدن، ولی چون ایشون با شما اومدن، اونم آدم بزرگی مثل شما، من ایشونو بدون مصاحبه استخدام میکنم. نه خیر، اشتباه متوجه شدین. ایشون در واقع مدیر برنامه‌های منن. عذر میخوام. جناب راستشو بخواین من میخوام خودم برای این کار درخواست بدم. آقای جنید دارید شوخی میکنید؟ شما و کار پیش ما؟ من در این مورد واقعا جدیم جناب. میخوام این کارو داشته باشم. آقای جنید آخه چرا؟ یا دارید به خودتون توهین میکنید یا به من؟ کرواتی که شما زدین هم قیمتش ما به یک کارمند حقوق میدیم. آقای جنید لباستون، ساعتتون، موبایلتون، اینا همشون برندن. چطوره میتونیم برای یه قرون 2000 کار کنیم؟ همون کاریا کنین که خدا براش ساختتتون. همچین استعداد بزرگی دارین. فقط همون خوانندگی قربان. خیلی ممنون که وقت گذاشتین. یه لحظه ببخشین آقای جنید یه فرصت طلاییه که اینجا اینه. میشه یه سلفی بگیریم؟ بله حتما. بیبی شوهرم 4مین باره که کارشو از دست داده. تنها نوناور خونمونه. تو خونمون دیگه چیزی برای خوردن نیست. ازتون میخوام یه کاری کنید زندگیمون درست بشه. باشه، یه کاریش میکنم. ایشالا درست میشه. گفتی اسم شوهرت و مادرشو اینجا نوشتی آره؟ بله. باشه، چیزی که اینجا در اومده طبق این وقتی شوهرت کار پیدا کرد حقوق 3 ماه اولو باید صدقه بدی. اینطوری کارش حفظ میشه. میدونی صدقه معنیش چیه؟ یعنی 1 روپیه‌ش هم برای خودت خرج نکنی. فهمیدی چی میگم؟ همه‌شو میدی صدقه. باشه؟ انشالله خدا به خیر کنه. بردار. بیبی این تبرکه؟ نه، نامزدی پسرم بود. شیرینی اونه. خیلی مبارکتون باشه. حتما اونم ماشاءالله مثل خودتونه. مؤمن، اهل نماز و روزه. فامیلتونه؟ مامان، بابا میگه بیا این غذا بخوریم. تو برو، من میام. وای بیبی، دخترتون خیلی خوشگله. بگو ماشاءالله. خدا از چشم بد حفظش کنه. ماشاءالله. شماها غذاتون رو شروع کنید، من الان میام. بدون شما چطور شروع کنیم؟ بابا خیلی گشنشه. بیاید دیگه. زویا، گفتم که الان میام. تو فعلا برو. مشکل تو چیه؟ معلوم نیست کجا مونده. آره مامان یکم زیادی دیر کرده. هر روز برنامهش همینه بابا. چی شد؟ مامان جلو اون همه آدم دعوام کرد. ای بابا، حالا داره میاد یا نه؟ نمیاد. فقط اجازه داد غذا بخوریم. امروز به غذا نمیرسه. از بس اون همه زن نشستن کارش دارن. باشه اصلا ولش کن، بخور. بسم الله. شروع کن دیگه دخترم. با مامان اصلا نمیشه حرف زد. مامانتو ول کن دخترم. میدونی که اون عادت داره دستور بده.
دعوا هم میکنه. بخور بابا، ولش کن، بخور. دارم چند تا دعا می نویسم. همونطور که توضیح دادم همونطوری باید بخونی. باشه؟ انشاءالله چشم بد دور میشه. بگیرش. این 2 لیمورم 4 قسمت میکنی میذاری روی پادری جلوی در خونه تا هر کی میاد و میره پاشو بذاره روشون. 3 روز این کارو میکنی. متشکرم. خدا خیرت بده درست بیبی. میشه. ممنونم. ممنون. چند بار بهت گفتم که بین نماز عصر و مغربت ذکر استغفار بگو دختر من. آهنگو ول نمی کنی؟ ول نمی کنم. خیلی به فیلم و آهنگ علاقه داری. بعد من دارم شب و روز برات دعا میکنم. خب دعا نکنید. جلوی همه دعوام کردین، خیلی بهم توهین شد. ببین چند بار بهت گفتم همینطوری نیا تو اتاق استخاره. اونجا همه مدل زنی هست، کلی مشکلات دارن، فکرای عجیب غریب تو سرشونه. همچین زنایی چشمم میزنن. ترسیدم نکنه کسی چشمت بزنه. بالاخره دخترمی. همچین زنایی برای چی میان اینجا؟ میان برای استخاره، میان ازم دعا بگیرن. پاشو دیگه بسته، وضو بگیر برای نماز آماده شو. معین رفت بیرون؟ بله، پسر دردونتون رفت. اصلا چرا به اون نمیگین ذکر بگه؟ چرا مثل من بهش سخت نمیگیرین؟ آخه اون پسر ذکر میخواد چیکار؟ بعدش هم تو دین اجبار نداریم. مردم مگه محدودیت رو تحمل میکنن؟ مردا دوست ندارن به پاشون زنجیر بزنی. به پای بابا که زنجیر زدین، بعدم خودتون به عبادت میگین زنجیر؟ بازم همون حرف؟ چند بار بگم با من جدل نکن. این بحثای بی خودم بذار کنار. میدونی چه ثوابایی از دست میدی؟ من مادرتم، وظیفمه باهات صحبت کنم. پاشو دیگه وضو بگیر نمازتو بخون. بگو ببینم خوشگله. می‌دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم. آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه شو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. به آرزوت رسیدی پسر؟ خیالت راحت شد رفتی مصاحبه؟ تو نمیتونی کار پیدا کنی. هیچ کس بهت کار نمیده. این حرفم یادت بمونه. هیچ کس شرایط منو نمیفهمه. تو به جز خوندن کار دیگه ای نمیتونی بکنی. بابا اون مرده که مصاحبه میکرد خیلی باحال بود. طرفدارت از آب در اومد. تو عمرم اولین باره که همچین طرفداری دیدم که انقدر خوب نصیحتت کرد پسر. یه طرفدار واقعی بود. الان افتادی رو فاز شوخی؟ داری مسخرم میکنی؟ باشه خیلی خوب. من مسخره بازی میکنم. اون که نمیکرد نه؟ اصلا خودت فکر کن رفیق. لباس برند، موبایل برند، بعد رفتی برای یه شغل دوزاری مصاحبه میکنی. واقعا عجیبه. تو چی فکر کردی فسی؟ ها؟ برای من خیلی راحته؟ خوانندگی رو ول کنم، همه اینا رو ول کنم. فکر میکنی راحته؟ پس برای چی اینطوری میکنی؟ خودت میدونی، منم میدونم برای چی اینطوری میکنم. به خاطر زویا. پس برای چی میکنم؟ اون چی کار میکنه؟ با اینکه برای زندگیت همچین تصمیم بزرگی گرفتی بازم با حرف نمیزنه. آره؟ تو چت شده ها؟ مجبوره. خب میدونی که وقتی دعا میخونه نمیتونه حرف بزنه. هان فهمیدم. پس تو نامحرمی. یعنی به جز تو همه آدمای دیگه همشون محرمن. آره؟ قانون خیلی خوبیه. چه آسان خودش رو راحت کرده. آره واقعا عالیه. تو چی میخوای بگی ها؟ دیروز با مامانش دیدمش تو مرکز خرید بودن. داری میگی دعا میخونه؟
تو پاساژ که خیلی راحت با فروشنده حرف میزد. اونا هم نامحرمن دیگه، مگه نه؟ گفتی با مامانش بود؟ بله، با مامانش بود. یعنی دختر اگه با مادرش باشه کسی که نامحرمن محرم میشن، آره؟ هم با مامانش بود، هم منو خیلی خوب به مامانش معرفی کرد. دختر خیلی عجیبیه پسر. اون خرت میکنه، تو هم واقعا خر میشی. خیلی خوبه. بس کن دیگه بابا، اینقدر چرت نگو. آخه جنید، مگه تو زندگی عشق کم داری؟ ها؟ بابا 1000 تا دختر تو را میخوان پسر. مردم میخوانت، برای جون میدن. فسی خودم میدونم مردم منو میخوان، چون خواننده هم منو میخوان. اونا خواننده رو میخوان، منو نه. من براشون اهمیتی ندارم. بین خواستن هزاران نفر و عشق یه نفر از زمین تا آسمون فرقه. بعدم مهمتر از همه اینه که من چی میخوام. من زویا رو میخوام، عشقم رو میخوام. برای همین مهمترین چیز برام این موضوعه. منم دارم میگم که تو غذا تو بپز بابا. سورپرایز. چیه؟ صبر کن، یه لحظه صبر کن. ممنونم. ددددم. وای خدای من، جدی میگی؟ چک 5 لاک روپیه؟ خیلی ممنونم موین، کمک خیلی بزرگی بهم کردی. این که چیزی نیست، فقط ببین به خاطر عشق تو چه کارایی میکنم. یادت باشه. چه حرفا؟ برای چی یادم بره؟ بعدشم مامانم خیلی خوشحاله. گفته بودی خاله میخواد زویا رو شوهر بده، آره؟ اون خیلی کوچیکه بابا، درس میخونه. ولی تو خودت گفتی خاله دنبال خواستگار میگرده، میخواد زویا رو هرچه زودتر شوهر بده. آره، چند تا خواستگار واسش اومده بود، ولی من خیلی با این موضوع مخالفم. چرا؟ خب نمیخوام زویا از این خونه بره، به خاطرش خیلی بهم خوش میگذره. ولی موین بالاخره باید یه روز از اون خونه بره دیگه. خب پس یعنی تو میخوای قبل از اومدن تو اون از خونه بره، درسته؟ مشکل چیه؟ منظور من این نبود. پس منظورت چیه؟ منظورم اینه که من یه خواستگار خیلی خوب واسش سراغ دارم. از کی اینقدر به فکر زویا شدی؟ برای چی به فکرش نباشم؟ همین یه خواهر شوهر رو دارم دیگه، خیلی دوستش دارم. اصلا دلم میخواد زنداداش خودم بشه. چی؟ زنداداش؟ آره، مشکلش چیه؟ من و مامانم هر دو خیلی زویا رو دوست داریم. عدنانم خیلی پسر خوبیه. بگو ببینم زویا که پسر دیگه ای رو نمیخواد، نه؟ الان وقتش نیست. تو که شرایط خونمون رو میدونی. الان خیلی کوچیکه، درس میخونه. بدون اجازه مادرم حتی پاشم از خونه بیرون نمیذاره. اگه الان داره درس میخونه یا اصلا بخواد ازدواج کنه، همش به حرف مادرمه. تو هم که خوب مادرمو میشناسی. اون به حرف تو گوش میده. برام مهم نیست. ببین، تو فقط به خاله بگو که من و مامانم میخوایم بیایم خواستگاری باشه. همین و بس. برای چکم ممنون. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. تو از چرخش یک رقص تو خلوت شبانه. خب بگو ببینیم چی شده. کیفت خیلی کوکه، داری چه میزنی؟ برای اینکه آرشین بهم گفته زویا بعد نماز ظهر بهم زنگ میزنه. بله. فهمیدم. برای همینم اینقدر خوشحالی. رو پات بند نیستی. چی میزنی ها؟ بهم بگو. وای. واسه اینکه فقط نیم ساعت مونده و منم دارم میشمورم. نزدیکم. جنید گوش کن. امروز خیلی خوشحالی دیگره. پس به حرفم گوش میدی؟ امروز انقدر خوشحالم که هر چی بگی قبول میکنم.
رفیقون اسپانسر کنسرت سرمو خورده. فقط همین یه کنسرت آخره دیگه. بعدش دیگه هیچ وقت بهت نمیگم، باور کن، قول میدم. فسی حواست هست با همین حرفات تا حالا 4 تا کنسرت داشتیم؟ بابا من صلاحت رو میخوام داداش. من که به همه حرفات گوش دادم. گفتی بریم مسابقه کاری باهات اومدم، درسته؟ سر گیر دادنت به کارم گفتی خوانندگی رو ول میکنی، اونم قبول کردم. دیگه چی میخوای آخه؟ ببین اگه منو واقعا دوستت میدونی لطفاً به این حرفم گوش کن. این آخرین کنسرته. به هیچ وجه. کار میکنی؟ اسپانسر کنسرت پیشنهاد داده که به یه کنسرت بریم، بعدش بلافاصله استخدامی. تو شرکت موسیقی خودش آهنگساز اصلی میشی. حقوقت هم میشه 50,000 تا. آخرین کنسرتت، بعدش هم استخدام. تو میدونی داری چی میگی؟ خیلی خوب میدونم که دارم چی میگم. راستشم میگم. اصلا باورم نمیشه. اسپانسر کنسرت هم باورش نمیشد که آقای جنید الان دنبال کاره. این چیه؟ قرار داده. کار دوتام. خدا رو شکر کار منم جور شد. اگه این کنسرت رو قبول نکنی اشکالی نداره پسر، منم با تو. کنسرت که؟ اونو بهت میگم. کار من دیگه تمومه. تو کنسرت ها دیدم خواننده ها منتظر میشن که یکی از آشناهاشون برسه. اولین خواننده ای هستی که منتظر اذان میمونی، اونم برای حرف زدن با یه دختر. وای دلیل داره. زویا به چه روزی انداختتت پسر؟ تو الان ندیدم که برای اذان ذوق کنی. دلیل داره. اذان میگن، بعد نماز میخونه، بعدم بلا فاصله بعد نماز به هم زنگ میزنه. جواب بده. ظاهرا عشقت نمازشو خونده. الان میام. بله جنید، بگو چی شده؟ اول بذار صداتو بشنوم. حالت چطوره؟ خیلی خوبم. آرشین زنگ زده بود، میگفت باید یه چیز مهمی به هم بگی. آره یه حرف مهم که هست. این همه مدت باهات حرف نزدم، ندیدمت. تو که خوب میدونی داشتم دعا میخوندم. موقع دعا خوندنم نمیتونم با نامحرم حرف بزنم. جدی؟ اون وقت موقع دعا میتونی بری خرید؟ میتونی با فروشنده ها حرف بزنی؟ اونا بهت نامحرم نیستن؟ فروشنده ها نامحرمن، ولی با مامانم رفته بودم خرید. مگه موقع دعاهام تنهاییم رفتم پیش نامحرم؟ از همه مهمتر مامانم با هم بوده. آره موقع دعا خوندن اگه یواشکی با کسی حرف بزنی گناهه، همونطوری که الان دارم باهات حرف میزنم و خانوادم نمیدونن. ببخشید اینقدر جزئیاتشو نمیدونستم. همش از این حرفا میزنی و بعدش هم میگی ببخشید. باشه من حرفمو پس میگیرم. باشه خب منو ببخش. باشه به هم بگو. همینو میخواستی به هم بگی؟ نه یه چیز دیگه هم میخواستم بگم ولی یادم رفت. خب پس بگو. خب کار پیدا کردم. خبر به این خوبی الان به هم میگی؟ خب زودتر ندیدمت که تو هم نیومدی. جنید باید این قضیه رو اول به هم میگفتی، ولی اول باید گله هاتو بکنی و بعدش، درسته؟ حالا گوش کن، کسایی که به هم کار دادن یه شرط هم گذاشتن. چی؟ میگن که باید برای آخرین بار یه کنسرت برم. همین اینطوری فکر کن که آخرین کنسرت زندگیمه. زویا من میخوام این آخرین کنسرت و آخرین آهنگو جلوی تو بخونم. جنید آخه تو که میدونی اومدن من سخت میشه. ببین من دارم همه چی رو ول میکنم به حرف تو. خوشحال نیستی؟ من با تو به خوشحالی میرسم. حالا میبینی انشالله همه چی درست میشه.
پس میای دیگه نه؟ خب سعی میکنم که بیام. خوبه، خیلی خوب. پس به فصیح میگم بلیط‌ها رو جور کنه. باشه. فعلا. فعلا. सारा जहां तक लिया ना मेरा बस वही एक अपना, जिसे अपना बनाया सुनाया था हाल दिल अपना। पाऊं भी तो पाऊं मैं क्या रहेगा यहाँ कुछ भी ना अपना। सच कहे तो कहे क्या जग खुद एक झूठ अपना। मेरे दिल की सदाएं चीखे और चिल्लाए, ये पुकारे जाने किसको कोई आए तो पाए ये दिल भी सुकून जरा। मेरा एक सपना था बस वही अपना था, मुझे सबसे था प्यारा, अब जाने क्यों तन्हा वो छोड़ मुझे यूं गया। فقط میخوام بدونی زویا یه دختر خیلی متفاوتی عزیزم. عدنان خیلی مدرنه، سبکش، علایقش، کاراش هیچ چیش طوری نیست که به زویا بخوره. این دوتا خیلی با هم دیگه فرق دارن. پس یعنی میخوای بگی که داداش من به درد خواهر معصومت نمیخوره؟ تو همه ی حرفای منو اشتباه برداشت میکنی. آخه چت شده؟ من فقط دارم میگم که عدنان باید با یکی مثل خودش باشه، مدرن، امروزی، همش میره مهمونی، ولی زویا چیزای دیگه واسش مهمه. شرم، حیا، نجابت، ادب. اون با این چیزا بزرگ شده. شرم، حیا، ادب، شال روی سر، نگاه پایین موقعی راه رفتن. همچین دختری میتونه شب بره کنسرت موسیقی، ولی نمیتونه با یه پسر مدرن امروزی ازدواج کنه ها؟ تو چی داری میگی؟ حقیقتو میگم. خواهری که فکر میکنی خیلی پاکه، که 10 به بعد نباید بیاد بیرون. خودم تو کنسرت موسیقی دیدمش که با آهنگای جنید علیم شالشو انداخته بود و میخوند. مطمئنی که زویا بود؟ پس فکر کردی بهت دروغ میگم؟ خودم دیدم با دوستش اومده بود. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.